این تجربه‌ای که دست داد، خروج از بدن، بالا رفتن، بازگشتن، باعث شد که نسبت به مقوله مرگ نگاهتون عوض بشه؟ بیشتر از اینکه راجع به مقوله مرگ نگاهم عوض بشه، راجع به فلسفه زندگی که عوض شده نگاه، و اینکه بالاخره پذیرفتیم و باید پذیرفت، مقدر بوده. حالا دیگه دست من اختیاری نداشتم که فرزندمو نگه دارم، ولی این اختیار هنوز دارم. من این اختیار رو که جوری زندگی کنم که هم خدای خودم از من راضی باشه، وظیفه ما بندگی، هم دخترت، و همین که دخترمو ببینم. الان فقط احساس میکنم که یه گوشه‌ای داره من نگاه میکنه، منتظر برم پیشش. خب راه من مشخصه، کتاب، قرآن، احادیث، همه عقل، منطق، همه میگه اگه شما میخواید آدم خوبی باشید راهش چیه. من بعضی وقتا با خودم فکر میکنم، میگم مثلا یه چیزی رو مردد بودم، مثلا فلان حرکت، فلان کار، فلان رفتار آیا گناه یا گناه نیست؟ خب یه چیزی که هممون داریم انجام میدیم، مثلا غیبت کردن، مثلا دروغ گفتن، هم انجام میدیم دیگه. چیزی با خودم میگفتم خب سخت نگیر دیگه، نهایتش اینه میریم اون دنیا میگه من نمیدونستم، یا من میدونستم گناهه، نمیدونستم اینقدر بده. ولی الان دیگه به خودم اجازه نمیدم چه چیزی فکر میکنم حجت بر من تمامه، بر من شخصی. جای کلا سر خودم گذاشتن دیگه جایی ندارم من. بله دیگه من فرق میکنه با یک کسی دیگه ای، یعنی فکر میکنم و به یقین دارم اگر همزمان با از دست دادن فرزندم این اتفاق برام نمیافتاد، زندگیم اینقدر تغییر نمیکرد. بی خیال دنیا من نیستم، دنیا نعمت خداست، زندگی تو دنیا لطف خداست، کمک میکنه به ما خودمون رو ببریم بالاتر، کمک میکنه. کاش سوال شما این بود دوست دارید چجوری زندگی کنید، اون برای من قشنگتر بود جواب دادنش. دوست دارم در همین راه کار خیر باشه، کار خوب باشه، کسی رو آزار ندم هیچ وقت. یه حسی رو که از دست دادم و نه که بگم کامل، ولی یه مقدارش از دست دادم، قبطه میخورم توی فاصله. حالا مثلا بعد از اینکه مطالعاتم کامل تر شده بود، یه مدت آدما رو که میدیدم اصلا چهرهشون رو نگاه نمی‌کردم. یعنی به یقین میگم چون از دست دادم میتونم همچین ادعایی رو بکنم. واقعا روح طرف رو احساس میکردم میبینم. مثلا تلویزیون نشون میداد، یکی مثلا سیاه‌پوست، یکی این شکلی، یکی اون شکلی، همه رو میگفتم آخرش همه ما اون چیم؟ روحیم، مثل همیم، یکیم که تو همه جا داریم میگه، تو قرآن هم همین رو داریم که میگه. اونو قشنگ لمس کردم یه مدت، ولی متاسفانه زندگی روزمره یه ذره آدمو دور میکنه. دوست ندارم بیشتر از این اون حس دست بدم. الان یه مقداری دارم، ولی یه مدت خیلی زیاد بود و واقعا زندگی برام شیرین بود، زندگی برام لذت بخش بود، معاشرت با مردم برام لذت بخش بود و دوست دارم برگردم. کامل از دست نرفته اون حس، ولی اون لذت کجا؟ اینی که الان دارم کجا؟ بعد از اون تجربه قطعا تلاش کردین که اشتباه و خطا کمتر داشته باشین. تا الان توی ماه‌های گذشته آیا موفق شدین که بالکل هیچ اشتباه و هیچ خطایی نداشته باشین؟ تونستین؟ مطلقاً؟ خیلی حواسم بود، ولی نمیتونم ادعا کنم هیچ خطایی نداشتم، هیچ اشتباهی نداشتم. بیشتر از اینکه بگم خطا، غفلت میتونم اسمش بذارم. یه جاهایی یه کارایی باید میکردیم و نکردیم. کمتر شده ولی از بین نرفته. من خیلی اصرار کردم که تشریف بیارید تو برنامه و تجربتون رو به اشتراک بذارید با مردم، ولی خب مقاومت داشتید. ضمن اینکه به خیلی ها نگفتید این تجربه رو، به افراد معدودی دور برای خودتون گفتین. علتش چیه؟ چرا نمیخواید تجربتون رو به اشتراک بذارید؟ یعنی نمیخواستید الان که دیگه تشریف آوردید؟ من یه سری ابهامات برام بود که اونم از این بود که آگاهی کامل نداشتم. اولا که چند روز اول اصلا نمیدونستم چی بر من گذشته. یعنی میدونستم یه اتفاقی برام افتاده که در چارچوب زمان و مکان اینجا نیست، ولی نمیدونستم چیه. بعد که مطالعه کردم و فهمیدم تجربات مشابه زیاد بوده و خوشبختانه کاش من دور به مثال خودم اصلا پرانتز میگیرم، خط میکشم، ولی خدا رو شکر میکنم حداقل باعث شد تجربیات دیگرون رو بشنوم و بخونم. من واقعا به جرئت نظر شخصی من اینه که آدمایی که میرن از اون دنیا خبرایی برای ما میارن، اتفاقاتی مثل حالا اتفاقایی که
سایر عزیزان تعریف میکنند، اینها نشونه های ما که راه گم نکنیم، جلوی چشم ما هستن که ما راه گم نکنیم. به نظر افراد عادی مثل خودمون. آره، من که کار خاصی نکردم که بخوام انتخاب شده باشم، ولی خیلی میگفتم خدا یه نشونه به من بده. آیا میتونم حالا که نشونه هم به من داده شده همون آدم سابق باشم؟ مسلما نمیتونم همون آدم سابق باشم. یعنی یه دریچه کوچیکی برای ارتباط و دسترسی به عالم غیب از طریق افراد عادی و معمول که دور و برمون میبینیم. صد البته. این تجربه برای شما نه فراموش شده نه کمرنگ. چرا؟ برای اینکه روش زندگی ما تغییر داده. وقتی برای که اینکه روش زندگیتون رو تغییر داده شده اصول زندگی من، وقتی شده اصول زندگی من، مسلما تا زندم فراموش نمی‌کنم. این تجربه اونقدر عمیق بوده که اصول زندگیتون رو عوض کرده. برای خانمتون هم همینطور بوده؟ خانم من بله به همین صورت، چون خانم من از من خیلی مشتاق داره که حتما پیش بچه‌م بره. خیلی مادر خیلی مشتاق داره که پیش دخترش بره. و حساب 2 تا 4 تاست. شما یه ماده رو با یه ماده ترکیب می‌کنی، انتظار داری اون ماده جدیدی که به وجود بیاد میدونی چیه و می‌بینی به وجود میاد. اینجا هم بس همینه، می‌خواید راه صاف، راه مستقیم اینه. هممون میدونیم این راه مستقیم، اگر رفتیم خب به مقصد میرسیم، رفتیم به مقصد نمیرسیم. بنابراین آدم بهتر، مصمم‌تر تو راه مستقیم، تو راه صاف قدم برمی‌داره. مدیسا رو با چه هیئتی دیدین؟ آیا با لباس خاصی یا با شکل ظاهری زمینی بود یا نبود؟ به چه شکلی بود؟ نمیتونم توصیف کنم که چه جوری بود، ولی یقینا میتونم بگم که شکل ظاهری امروزی، شکل ظاهری جسمی نبود. یعنی انگار میدونستم هست. معنای مدیسا بود، نه جسم مدیسا. هیبتی که بخوام بگم مثلا قدش این شکلی بود، این لباس تنش بود، نه اینا رو من ندیدم. ولی 1% هم شک ندارید؟ اصلا شک ندارم که خودش بود. یعنی از مدیسای جسمی زمینی هم واقعی تر بود؟ 100 البته. و بعد خب عرض میکنم مثلا یه جاهایی هم آدم با امتحان بعضی از مسائل بهش ثابت میشه. بله. فرضاً یه مدت خب گذشت، یه هفته، 10 روز، 20 روز خواب نمیدیدم. خیلی برام سوال بود. یعنی چیزی که اذیتم میکرد همین بود که یعنی ارتباط کامل قطع شد. میدونی وقتی میخونی، مکتوب میخونی، قرآن میخونید، میدونید که اطرافه، الان هست، ولی آدم ما فیزیکیم. اون عادت هست، اون تکراره هست، هر روز دیدن هست و معمولا والدینی که فرزندی از دست میدن، من صدها مورد شاید بیشتر تجربه و در ارتباط بودم با این خانواده ها، همون ابتدا میگن که لااقل خوابشو میخوایم ببینیم، همش دنبال این هستن که به چه طریق لااقل بیاد تو خوابمون. این ناشی از اون تکرار و عادت هست، عادتی که من هر روز رو میدیدم به یک باره این نباید قطع بشه، اما بعد از مدتی باهاش کنار میان. خدا رو شکر که شما توی اون تجربه حجم زیادی از این آرامش و پذیرش برای شما ایجاد شده. خدایا من اینا کمک کن، قد ندارم. خدایا با ماما کمک کن. تجربه همسرتون چه تأثیر بر زندگی شما داشت؟ خب بعد از اون همه اتفاقات ناگواری که برای من افتاده بود توی بیمارستان، یه حالت شوکی با آدم وارد میشه برای تمام مادرایی که تجربه داغ فرزند دارن. نمیدونم گفتن این حرف الان درسته یا نه، اینکه اصلا فکر خودکشی به سرم زد. اینکه فهمیدم زندگی تموم شده. ولی واقعا از همسرم تشکر میکنم که تجربهشو به من انتقال داد و بعد از گفتنش فهمیدم زندگی ادامه داره، زندگی تموم نشده، معجزه وجود داره. این که الان من اینجا نشستم. تجربه ایشون به شما کمک کرد که فکر پایان زندگی رو از ذهن بیرون کنید، یعنی بله، زندگی برای شما برگشت. اصلا توی برهه‌ای از زمان اصلا فکر خودکشی داشت نابودم میکرد، این که همش تو فکر خودم بکشم برم پیش بچم. ولی واقعا تجربه شوهرم بهم کمک کرد که هیچ این فکر برای همیشه از ذهنم بیاد بیرون، چون زندگی جریان داره. این که
بتونم یه بار دیگه حس مادر شدن داشته باشم. تجربه‌گران مرگ موقت، حالا این اصطلاح رو بعضیا حساسن، میگن آقا مرگ موقت نگید، مرگ تقریبی، تجربه نزدیک مرگ، با هر اصطلاح اینا به برزخ وارد میشن، یه جایی که وارد میشن عالم دیگری هست. نه دیگه، ما عالم دیگری نداریم. ببینید عوالم هستی این دیگه حصر عقلیه، یه بحث این نیست که حالا بشه کم و زیادش کرد. عوالم هستی بر حسب حصر عقلی 4 تاست که این عالم طبیعته، همین عالم که ما داریم زندگی میکنیم بهش دنیا میگن، بهش عالم ماده میگن، عالم ناسوت میگن، عناوین دیگه هم بهش میگن. این عالم اوله، این سراسر فقر است و فقر. و قبل از این عالم ذر و عالم روح رو قائلیم. عالم ذر هم عالم ملکوت میدونیم. قبلش قبل زمانی نیست، قبل رتبی هست. قبلیتش قبلیت رتبی است. پس پایین ترین عالم هستی همین عالم دنیاست که بهش عالم طبیعت میگن، عالم ماده میگن، عالم ناسوت. از این عالم که شما بالاتر میری، فراتر میری، اسمش عالم برزخ یا عالم مثال یا عالم تجرد ناقص یا عالم ملکوته، چیزی بین ماده و تجرد کامل. بله. که این دنیا در واقع در رحم اون عالم قرار داره. نسبت اون عالم که اسمش برزخه و مثاله به دنیا مثل نسبت دنیاست به رحم مادر. و برزخ محیط بر عالم ما. برزخ محیط بر عالم ما و دنیا کلا محاط در برزخ. بله، محاط در برزخ. بله، مثل همون که عرض کردم تجربت هم داریم که نسبت برزخ به دنیا مثل نسبت دنیاست به رحم مادر. بچه که در رحم مادر هست، در این حال که در رحم مادر هست، در دنیا هم هست. دنیا او رو احاطه کرده. و رابطه عالم ملکوت یا هم عالم مثال با دنیا هم رابطه علت و معلوله. یعنی کل این نظام طبیعت معلول اون عالم ملکوت، عالم برزخ. خب انسان از اینجا نباشه با تو عالم باشه. حالا بعداً از خواندم که نکته میگم عالم بعدی که عالم سوم باشه که عالم عقل یا عالم ارواح یا عالم تجرد محض که بهش میگن عالم جبروت، که اون باز کل این عوالم احاطه کرده. باز خود برزخ و عالم طبیعت همه در رحم اون عالم قرار دارن. سوم بله، جبروت. از اون عالم بالاتر عالم اسم نام عالم لاهوت یا عالم اسماء و صفات. این هست عقلیه که از عالم لاهوت شروع میشه که علت همه این هاست، بعد عالم جبروت، بعد عالم ملکوت، بعد عالم ناسوت. انسان الان که تو دنیا زندگی میکنه 3 مرتبه از این مراتب رو در آن واحد در خودش داره. بدن ما از جنس همین عالم ناسوته، ذهن ما و رؤیای ما از جنس عالم ملکوته، عقل ما و روح ما از جنس عالم جبروته.
این 3 مرتبه هستی ما الان داریم. وقتی انسان میمیره، اون بدن که از جنس عالم ناسوته ازش جدا میشه. چون جدا میشه، اون قدرت مانورش هزاران بار بیشتر میشه. الان مثل که قفسی یا یه دنباله‌ای رو بهش بستن که نمیذاره حرکت داشته باشه. با این بدن انسان نمیتونه پرواز کنه، نمیتونه خودش رو وجودش رو سعه بده که همه عالمو بگیره. با اون وجود میتونه این قدرت رو داره، اون وجود ملکوت. پس وقتی که انسان از دنیا میره، این قفس جا میمونه، این قفس سنگین و دست، این قل و زنجیری که طبیعت به دست و پای انسان بسته، این ازش دست و پاش باز میشه، بعد پرواز میکنه. یه بدن دوم میمونه و روح. بله، بدن دوم که بدن ملکوتی است، بدن برزخی یا برزخی یا قالب. اون بدن از بعضی جهات مثل همین بدن هست، از بعضی از جهات کلا با این بدن متفاوته. روح انسان که از جنس عالم جبروت، خب هم دیگه اون مجرد هست و دیگه زمان نداره، مکان نداره، محدودیت این چیزی رو نداره. در دنیا هست، در برزخ هست، در قیامت هست، در بهشت هست، در اون دیگه ثابته. اون دیگه در واقع ازلی است. روح انسان دیگه روح ازلی است. ازلی. بدن برزخی چطور همیشه با روح باقی میمونه یا در یک مقطعی جدا میشه؟ نه، بدن برزخی هست، الان هست و هم الان ما بدن برزخی داریم. بله. اون بدنی که در حالت رویا باش فعال میشیم همون بدن برزخی است. یعنی جسم اینجا خوابیده، جسم در تهران خوابیده، اون بدن رفته مشهد، اونجا با دوستش ملاقات میکنه، باش سخن میگه، صحبت میکنه. اون زبانی که اونجا حرف میزنه، این زبان اینجا نیست، زبان اینجا بسته. اون چشمی که اونجا دوستش دیده، واقعا هم دیده، بعداً بهش میگه من شما رو مشهد دیدم، میگه بله من مشهد بودم. مثلا میگه فلان ساعت مثلا حرم بودیم، میگه بله فلان ساعت من حرم بودم. اون چشم و اون زبان و اون گوش، اون دیگه این نیست. اون همون بدن برزخیه که در حالت رویا انسان با اون بدن فعال میشه و هر کاری انجام میده با اون بدن انجام میده. اون بدن در عالم برزخ دیگه آزاد میشه. الان در درون این بدن هست، در حالت رویا کمی آزاد میشه که نسبت آزادیش خیلی کم نسبت به برزخ. تو برزخ کلا آزاد میشه، کلا رها میشه از این قید و زنجیر. تو برزخ انسان با اون دو بودش زندگی میکنه، روح و همون بدن برزخی. مخاطبان برنامه هم خواب رو تجربه کردیم، هم خیال رو بلدیم که خیال کنیم و هم اینجا رو تجربه کردیم، اما اونجا تجربه شماست. درست. 4 تا گوی دارم اینجا که هر کدوم از این گوی ها میتونه نماینده یکی از 4 واژه خیال، خواب، آنجا، اینجا میتونه باشه. هر گوی رو که میدم خدمت شما، یه ماژیک به من لطف کنید. شما میتونید بر اساس اینکه کدام یک از این 4 تا واژه واقعیتش کمتره از همه یا بیشتر، میتونید بنویسید. من پیشنهاد میکنم از پایین ترین پله شروع کنیم. این ماژیک خدمت شما. متشکرم. این هم گوی اول. برای پایین ترین خونه که از میزان واقعیت کمتری برخوردار هست، کدوم رو انتخاب میکنید؟ برای پایین ترین خونه من خیال رو انتخاب میکنم، چون اگر این امکان رو داشتم، چون خیال و اختیار ماست. بله. اگر این اختیار رو میداشتم که بخوام خیال کنم، خیال میکردم، چون من تا یه حدی احیا رو بلدم، خیال میکردم این اتفاق افتاد و من تونستم با احیا دخترم رو نجات بدم. بنابراین اصلا خیال نمیتونه باشه. بله. متشکرم. و یک مرحله بالاتر از خیال چه چیزی برای مرحله بالاتر من خواب رو انتخاب میکنم. یعنی خواب از خیال واقعی تره. بله، چون خواب یه چیزیه که آدم بعد از اینکه بیدار میشه میفهمه که برش گذشته، ولی اون چیزی که من دیدم با خواب معمول فرق میکنه. خواب یه چیزی که داریم روزمره تجربهش میکنیم. اون وسعت، اون گسترشی که من دیدم و اون آگاهی که من داشتم، اینا همه فرق میکنه با یک خواب معمولی. بالاتر از خواب چه انتخابی داری؟ من در پله 3 اینجا رو میذارم. اینجا یعنی بیداری؟ بله، اینجا بیداری رو میذارم، به خاطر اینکه
ما تا زمانی که بیداریم در بند این محدودیت‌های جسم فیزیکی خودمونیم. سطح آگاهی ما محدودیت‌هایی داره. من تو اون حالتی که داشتم آگاهی‌هایی داشتم که با جسم فیزیکی نمیتونم داشته باشم. اون نمایی که از بالا صحنه تصادف رو می‌دیدم، اون ارتباطی که با فرزندم گرفتم، اونها نمیتونه این مربوط به این دنیا باشه. و در یعنی پله اونجا واقعی‌تر از اینجا بود؟ صد البته. و در پله آخر من اونجا رو میذارم به خاطر چند مورد. یکی از مهمترین چیزایی که برام باعث شد که یقین داشته باشم اون چیزایی که دیدم همونطوری که عرض کردم واقعی بوده، همون آگاهی زیادی بوده که داشتم. و در کنار اون آگاهی زیاد چیزی که کمک میکنه من متوجه بشم خیلی تجربه عمیقی بود و واقعی بود، اون درد شدیدیه که وقتی که جسمم بالا بعدم متوجه شدم روح داشته به جسم برمیگشته احساس کردم. بنابراین به نظر من تجربه‌ای که داشتم از این دنیا واقعی تر بود. به ما نشون داد که روانشناسان جهان در مواجهه با تجربه های نزدیک به مرگ 3 دسته کلی هستند. یک دسته موافق با اینکه این تجربه ها بیرون از بدن رخ میدن و ارتباطی به کارکردهای مغز ندارن. مخالفان اونهایی هستن که میگن این تجربه ها بیرون از بدن رخ نمیده و کارکردهای مربوط به مغز و فعل و انفعالات شیمیایی موادی هستش که در مغز ترشح میشه، موادی مثل انگفالین، اندورفین، نالوکسان، سروتونین و مواردی از این دست. دسته سومی هم هستن که لاادری هستن، یعنی من نمیدونم دقیقاً چی هست و نظرات هر دو دسته رو قابل تأمل و بررسی میدونم. اما در مورد دسته مخالفان نکته‌ای که میخوام عرض کنم این هست: من با هر کدوم از این افرادی که روانشناس هستن یا روانپزشک و مخالف هستن با اینکه این تجربه ها بیرون از بدن رخ میده، گفتگوهایی که داشتم یک سوال مطرح کردم که هنوز این سوال رو پاسخی دریافت نکردم و ممنون میشم اگر پاسخ این رو روانشناسان و متخصصانی که مخالف بیرونی بودن این تجربه هستن برای برنامه به نشانی های مجازی که در زیرنویس برنامه هست ارسال کنن. سوال این هست: اگر این تجربه ها بیرون از بدن رخ نمیده، زمانها و مکانهایی که دور از فرد هستند چطور در اون لحظه توسط فرد تجربه یا درک میشن؟ برای مثال عزیز هموطنی که در همین برنامه خدمتشون هستیم، وقتی تصادف ماشین رخ میده و میگن که من از زمین فاصله گرفتم، شناور شدم و یا پرواز کردم، بالا اومدم و پشت اون پیچ رو دیدم. میگفتن که اونجا حالت صخره‌ای بوده یا تپه‌ای بوده و قبل از اونجا رو من ندیده بودم. وقتی بالا اومدم دیدم که پشت اون به چه شکل هست. یا کسانی که نمونه های مشهوری هستن در دنیا که کتاب نوشته شده درباره تجربهشون، میگه موقعی که من از بدن خارج شدم دیدم که هزاران کیلومتر اون طرفتر خانواده من در اون لحظه این کار رو انجام میدن یا این رو میگن و بعداً تایید شده. یا در بیمارستان بوده، گزارش میکنه که در طبقات دیگه بیمارستان یا در بیرون بیمارستان اعضایی که کادر بیمارستان بودن چه کاری انجام دادن، چه صحبت‌هایی کردن و توسط اونها تایید شده. سوال من این هست و ممنون میشم که یک پاسخ قانع کننده و مستدل ارسال بشه که
چطور ممکنه و آیا ممکنه که مغز که درون جمجمه قرار داره بیرون از جمجمه رو درک کنه و گزارش هایی فرای مکان و فرای زمانی که اون مغزا اون جمجمه در اون قرار داشته و یا خواهد داشت هم گزارش کنه؟ اگر بله به چه شکل؟ ممنونم. یوسف گم گشته باز آید به کنعان، غم مخور. کلبه احزان شود روزی گلستان، غم مخور. ای دل غم دیده حالت به شود، دل بد مکن. وین سر شوریده باز آید به سامان، غم مخور. دور گردون گر دو روزی بر مراد ما نگشت، دائما یکسان نماند حال دوران، غم مخور. و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تابنده تر از همیشه. باید برگشت به لحظه های رفته، باید رد شد از این پل شکسته، از حال بده این بیخبری، از این شبای خسته. باید برگشت به خنده های سابق، باید بارید رو شونه های عاشق، باید نفس تردید و گرفت تو آخرین دقایق. یه جوری دوری و یه جوری گم شدم که باورم نمیشه، کسی که عاشق محال بگذره از اون که زندگیشه. یه جوری دوری و یه جوری گم شدم که باورم نمیشه، کسی که عاشق محال بگذره از اون که زندگیشه.